در ساحل دریایی آرام و گسترده، شهری قرار داشت که زندگی مردم آن با دریا گره خورده بود. از طلوع خورشید تا غروب، مردان شهر تورهای خود را به آب می‌انداختند و روزی خود را از ماهی‌هایی به دست می‌آوردند که در آب‌های زلال شنا می‌کردند. در آن شهر، ماهیگیری تنها یک شغل نبود، بلکه ستون اصلی زندگی و معاش مردم به شمار می‌رفت. خداوند برای آزمایش این قوم فرمانی روشن صادر کرد. آنان موظف شدند روز شنبه را به عبادت و بندگی خداوند اختصاص دهند و در آن روز از ماهیگیری خودداری کنند. این فرمان در ظاهر ساده بود، اما در حقیقت آزمونی بزرگ برای ایمان و اطاعت آنان به شمار می رفت. در آغاز مردم فرمان الهی را پذیرفتند، اما به زودی اتفاقی عجیب رخ داد. هر هفته درست در روز شنبه ماهی‌ها به شکل بی سابقه‌ای به ساحل نزدیک می‌شدند. سطح آب از حرکت دسته‌های بزرگ ماهی موج برمی داشت و صید آنها بسیار آسان بود. در مقابل، در روزهای دیگر هفته ماهی‌ها کمتر دیده می‌شدند و صیدشان دشوارتر بود. این صحنه هر هفته تکرار می‌شد و آتش طمع را در دل بسیاری از مردم شعله‌ور می‌کرد. آنان از دور به ماهی‌هایی نگاه می‌کردند که آزادانه در آب شنا می‌کردند و نمی‌توانستند آنها را صید کنند. کم کم زمزمه‌هایی در میان مردم شکل گرفت. برخی می‌گفتند راهی وجود دارد که هم بتوان ثروت به دست آورد و هم ظاهراً فرمان خدا را زیر پا نگذاشت. چند نفر از زیرک‌ترین افراد شهر نقشه‌ای طراحی کردند. آنان در کنار دریا حوضچه‌ها و کانال‌هایی حفر کردند. روز جمعه مسیر آب را باز می‌گذاشتند و هنگامی که شنبه فرا می‌رسید، ماهی‌ها وارد این حوضچه‌ها می‌شدند. سپس راه خروج را می‌بستند. روز یکشنبه هنگامی که شنبه پایان یافته بود، به سراغ حوضچه‌ها می‌رفتند و ماهی‌ها را جمع می‌کردند. آنها با رضایت به یکدیگر می‌گفتند ما که روز شنبه ماهی نگرفتیم، پس فرمان خدا را نیز نشکسته‌ایم. اما حقیقت چیز دیگری بود. آنان روح فرمان الهی را زیر پا گذاشته بودند و تنها به ظاهر آن چنگ زده بودند. هدف خداوند اطاعت بود، نیافتن راهی برای دور زدن حکم او. با گذشت زمان تعداد کسانی که این کار را انجام می‌دادند بیشتر شد. ثروت آنان افزایش یافت و خانه‌هایشان از دیگران مجلل‌تر شد. موفقیت ظاهری آنان باعث شد افراد بیشتری به این راه کشیده شوند. اندک اندک گناه در نظر مردم عادی جلوه کرد و کمتر کسی آن را ناپسند می‌دانست. در میان مردم گروهی از مؤمنان و صالحان زندگی می‌کردند که از این وضعیت سخت نگران بودند. آنان بارها نزد گناهکاران رفتند و آنان را نصیحت کردند. با مهربانی هشدار دادند که این کار فریب دادن خداوند است و هیچ انسانی نمی‌تواند از علم و قدرت پروردگار پنهان شود. اما گناهکاران سخنان آنان را با تمسخر پاسخ می‌دادند. آنان چنان در ثروت و موفقیت ظاهری خود غرق شده بودند که هشدارها را جدی نمی‌گرفتند. هرچه زمان می‌گذشت دل‌هایشان سخت‌تر می‌شد و فاصله ایشان از حق بیشتر. در این میان گروه سومی نیز وجود داشت. آنان نه در حیله‌گری شرکت می‌کردند و نه به گناهکاران اعتراض می‌نمودند. تنها نظاره‌گر بودند و می‌گفتند این مسئله به ما مربوط نیست. هر کس مسئول اعمال خودش است. اما مؤمنان پاسخ می‌دادند ما وظیفه داریم حقیقت را بگوییم و مردم را از عذاب الهی بترسانیم. شاید هدایت شوند و شاید این سخنان برای ما نزد خداوند حجت باشد. روزها و ماه‌ها گذشت. گناهکاران به کار خود ادامه دادند و نصیحت‌ها را نادیده گرفتند. آنان تصور می‌کردند راهی یافتند که می‌توانند هم ثروت دنیا را داشته باشند و هم از مجازات الهی در امان بمانند. اما هیچ انسانی نمی‌تواند خداوند را فریب دهد. سرانجام زمانی فرا رسید که پیمانه نافرمانی لبریز شد. شبی فرا رسید که مردم گناهکار با خیالی آسوده به خانه‌های خود رفتند.
آنان مانند همیشه برای آینده برنامه ریزی می کردند و از سود و ثروتی که به دست آورده بودند سخن می گفتند. هیچ کس گمان نمی کرد آن شب آخرین شب زندگی عادی آنان باشد. صبح روز بعد مؤمنان برای دیدن آنان به محله هایشان رفتند. اما سکوتی عجیب همه جا را فرا گرفته بود. درها بسته بود و هیچ صدایی از خانه ها شنیده نمی شد. هنگامی که درها گشوده شد، صحنه‌ای هولناک در برابر چشمان مردم آشکار شد. کسانی که روز گذشته انسان بودند، دیگر به شکل انسان دیده نمی شدند. چهره‌هایشان تغییر کرده بود و به صورت میمون‌های خار و درمانده در آمده بودند. آنان یکدیگر را می شناختند، اما دیگر توان سخن گفتن نداشتند. نگاه‌هایشان سرشار از ترس، پشیمانی و درماندگی بود. عذاب الهی نازل شده. این مجازات تنها به خاطر چند ماهی نبود. اگر مسئله فقط ماهیگیری بود، شاید راه توبه برایشان باز می‌ماند. آنچه آنان را به این سرنوشت رساند، روح نافرمانی، فریبکاری و بازی کردن با فرمان خداوند بود. آنان گمان کردند می‌توانند با ظاهرسازی حقیقت را تغییر دهند و از عدالت الهی بگریزند. قرآن کریم این داستان را برای همه نسل‌ها نقل کرده است تا انسان‌ها بدانند که خداوند تنها به ظاهر اعمال نگاه نمی‌کند. ممکن است انسانی در ظاهر قانون را رعایت کند، اما در دل و نیت خود راهی برای دور زدن حق جستجو کند. چنین رفتاری همان مسیری است که اصحاب سبت پیمودند. داستان اصحاب سبت تنها روایت یک قوم در گذشته نیست. این داستان هشداری برای همه زمان هاست. هشداری که به انسان می‌آموزد اطاعت واقعی تسلیم بودن در برابر حقیقت است، نه یافتن راه‌هایی برای فرار از آن. و به همین دلیل پس از گذشت قرنها نام اصحاب سبت همچنان در قرآن زنده مانده است. نه به عنوان مردمی ثروتمند یا موفق، بلکه به عنوان عبرتی برای هر کسی که گمان می کند می تواند فرمان خدا را به بازی بگیرد. اگه این داستان برای شما جالب و آموزنده بود، حتما ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید تا داستان‌های شگفت‌انگیز بیشتری از قرآن و تاریخ اسلام رو از دست ندید. نظر شما چیست؟ آیا اصحاب سبت فقط متعلق به گذشته بودند یا این داستان در زندگی امروز ما هم پیام و عبرتی دارد؟ دیدگاهاتون رو در بخش نظرات بنویسید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای مهربان می‌سپاریم.